انکار زن فرزندش را. او که جوان نورس بود، سراسیمه و شوریده حال در کوچه های مدینه گردش می کرد و پیوسته از سوز دل به درگاه خدا می نالید: ای عادل ترین عادلان، میان من و مادرم حکم کن. عمر به وی رسید و گفت: ای جوان، چرا به مادرت نفرین می کنی؟ سلام، با یکی دیگر از داستان‌های نکست میدیا خوش آمدین. برای دانستن بیشتر درباره این داستان، نکست میدیا را سابسکرایب کرده و آیکن زنگ را کلیک کنین. همچنان برای حمایت از ما کافی است ویدیو ما را لایک کنین. عمر به وی رسید و گفت: ای جوان، چرا به مادرت نفرین می کنی؟ جوان گفت: مادرم مرا 9 ماه در شکم خود نگه داشته و پس از تولد 2 سال شیر داده و چون بزرگ شدم و خوب و بد را تشخیص دادم، مرا از خود دور نمود و گفت: تو پسر من نیستی. عمر رو به زن کرد و گفت: این پسر چه می گوید؟ زن گفت: ای خلیفه، سوگند به خدایی که در پشت پرده نور نهان است و هیچ دیده او را نمی بیند و سوگند به محمد صلی الله علیه و آله و سلم و خاندانش. من هرگز او را نشناخته و نمی دانم از کدام قبیله و طایفه است. قسم به خدا، او می خواهد با این ادعایش مرا در میان عشیره و بستگانم خار سازد و من دوشیزه استم از قریش و تا اکنون شوهر ننمودم. عمر فرمود: بر این مطلب که میگویی شاهد داری؟ زن گفت: آره. و 40 نفر از برادران عشیره خود را جهت شهادت حاضر ساخت. گواهان نزد عمر شهادت دادند که این پسر دروغ گفته، میخواهد با این تهمتش زن را در بین طایفه و قبیلهش خار و ننگین سازد. عمر به ماموران گفت: جوان را بگیرید و به زندان ببرید تا از شهود تحقیق زیادتر بشود و چنانچه گواهشان به صحت پیوست، بر جوان حد افترا جاری کنم. ماموران جوان را به طرف زندان می بردن که اتفاقا حضرت امیرالمؤمنین علیه السلام در بین راه با ایشان برخورد نمود. چون نگاه جوان به آن حضرت افتاد، فریاد برآورد: ای پسر رسول خدا، از من ستم دیده داد خواهی کن. و ماجرای خود را برای آن حضرت شرح داد. امیرالمؤمنین علیه السلام به ماموران فرمود: جوان را نزد عمر برگردانید. جوان را برگرداندند. عمر از دیدن آنان برآشفت و گفت: من که دستور داده بودم جوان را زندانی کنید، چرا او را بازگردانیدید؟ ماموران گفت: ای خلیفه، علی بن ابی طالب علیه السلام به ما چنین فرمان را داد و ما از خود شنیده ایم که گفته ای هرگز از دستورات علی علیه السلام سرپیچی مکنید. در این هنگام علی علیه السلام وارد گردید و فرمود: مادر جوان را حاضر کنید. زن را آوردند و آنگاه بعد جوان رو کرد و فرمود: چه میگویی؟ جوان داستان خود را به طرز سابق بیان داشت. علی علیه السلام به عمر رو کرد و فرمود: آیا اذن میدهی بین ایشان داوری کنم؟ عمر: سبحان الله، چگونه اذن ندهم، با اینکه از رسول خدا صلی الله علیه و آله و سلم شنیدم که فرمود: علی بن ابی طالب از همه شما داناتر است. امیرالمؤمنین علیه السلام به زن فرمود: آیا برای اثبات ادعای خود گواه داری؟ زن: آره. و شهود را حاضر ساخت و آنان مجدداً گواهی دادند. علی علیه السلام فرمود: اکنون چنان بین آنان داوری کنم که آفریدگار جهان از آن خوشنود گردد. قضاوته که حبیبم رسول خدا صلی الله علیه و آله و سلم به من آموخته است. سپس به زن فرمود: آیا ولی و سرپرست داری؟ زن: آره. این شهود همه برادران و اولیای من هستند.
امیرالمؤمنین علیه السلام به آنان رو کرد و فرمود: حکم من درباره شما و خواهرتان پذیرفته است؟ همگی گفتند: آری. و آنگاه فرمود: گواه میگیرم خدا را و تمام مسلمانان را که در این مجلس حضور دارند که عقد بستم این زن را برای این جوان به مهر 400 درهم از مال نقد خودم. ای قنبر، برخیز و درهمها را بیاور. قنبر درهمها را آورد. علی علیه السلام آنها را در دست جوان ریخت و به وی فرمود: این درهمها را در دامن زنت بنداز و نزد من میا، مگر اینکه در تو اثر زفاف باشد، یعنی غسل کرده باشی. جوان برخاست و درهمها را در دامن زن ریخت و گریبانش را گرفت و گفت: برخیز. در این موقع زن فریاد برآورد: آتش، آتش، ای پسر رسول خدا، میخواهی مرا به عقد فرزندم درآوری؟ به خدا سوگند او پسر من است. وانگاه علت انکار خود را چنین شرح داد: برادرانم مرا به مرد فرومایه تزویج نمودند و این پسر از او به من رسید و چون بزرگ شد آنان مرا تهدید کردند که فرزند را از خود دور سازم. به خدا سوگند او پسر من است. و دست فرزند را گرفت و روانه گردید. در این هنگام عمر فریاد برآورد: اگر علی نبود عمر هلاک می شد. بله، ای بود داستان امروز نکست میدیا. برای داستانهای بیشتر نکست میدیا را سابسکرایب کرده و زنگوله را نیز فشار بتین تا از ویدیوهای بعدی ما آگاه شوین. همچنان برای حمایت از ما لایک نمودن ویدیو ما را فراموش نکنین و منتظر نظریات شما در بخش کامنت هم هستیم. خدا نگهدار.